بریم. ای نسخه نامه الهی که توی، ای آینه جمال شاهی که توی، بیرون ز تو نیست هرچه در عالم هست، بیرون ز تو نیست هرچه در عالم هست، از خود به طلب هر آنچه خواهی که توی. به نام خالق نشانه ها، رفقای درجه یک من، سربازای با غیرت من، آدم حسابی ها، سلام علیکم. امیدوارم هر جایی که هستید پر از انرژی مثبت باشید، حالتون خوب باشه، امیدوار باشید، پر از انگیزه باشید، هدفمند باشید، بدونید چی میخواید و کلی اتفاقهای مثبت دیگه. رفقای درجه یک با یه کارگاه دیگه در خدمتتون هستیم، یه کارگاه از دید من خیلی خفن و متفاوت که میدونم انتظار داشتی اینجوری اخمو شروع کنم فرایند، حالا میریم جلو، ریز ریزت میکنم، رندت میکنم، میفهمی اصلا داستان چیه. تو این کارگاه اصلا قرار نیست حرفی بزنی، قرار نیست سوالی بپرسی، فقط خدا به دادت برسه. یعنی هیچی نمیگی، فقط با من میای جلو قدم به قدم که ببینی اصلا قراره چه اتفاقی بیفته و چه داستانی قراره داشته باشی. این کارگاه شدیداً ویژه ی آدم درب و داغونایه که همش نالن و در حال غر زدن و بدبختن و بیچارن و مفلوکن و قرار نیست به جایی برسن و بی انگیزن و میدونن هیچی نمیشه و قشنگ شبیه آدم له و لوردهان. ما تو این کارگاه میخوایم این آب خوردن بهت ثابت کنیم که هر چیزی که فرایند ذهنی تو میگذره قطعا اتفاق. اگه حالت بد و امید نداری و احساس میکنی همه چی داغونه، مطمئن باش هیچی نمیشی امسال، به خدا قبول نمیشی. ولی اگر کورسویه امید داری و یه کوچولو حالت خوب و این حسو داری که آقا به دادم برسید میترکونم، مطمئن باش میترکونی و یه اتفاق خوب برات امسال میفته. فقط با همراه باشی دیگه، همه چی به خودت ربط داره، به عمل کردت ربط داره، به روندی که از الان به بعد با من خواهی داشت ربط داره و به توضیح حاتی که امروز تو کلاس میدم خیلی مهمه. وای این میزه خیلی بده اینجاست، این میزه خیلی رو مخه به قرآن، میرم تو دوربین مطمئن باش. خیلی اهمیت داره که شیش دونگ با من باشی تو این کارگاه، بیا جلو ببینی چه خبره. خب برای بچه ها بیام بالا ببینیم چه خبره، چترومو داشته باشیم. سلام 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 سلام. لعنت بر تعاونی سازمان سنجش، لعنت بر آزمون سازمان سنجش، لعنت بر این مدل تست دادن، لعنت بر این مدل طراحی دفترچه، لعنت بر اون دسته از آدم هایی که روح و روان بچه های مردم براشون مهم نیست، لعنت بر اون دسته از آدم هایی که اصلا حرفشون با عملشون یکی نیست، لعنت بر اون دسته از آدمهایی که قانون میذارن خودشون نفر اول انجام نمیدن. سلام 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 سلام. بیاید بالا ببینم چه خبره، بیاید ببینم چه خبره. پاشیم بریم دم سازمان سنجش به قرآن. بیا بالا ببینم چه خبره. سلام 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 سلام. حالا فهمیدی خدا وکیلی اگه من رئیس سازمان سنجش بودم اوضاع و احوال شما متفاوت تر بود. خدا وکیلی من یه آدمم، من یه نفرم، یه نفر، کل دم و تشکیلات سیستم من مجموعاً 40 نفر نیستیم، کل مجموعه پشتیبانی و واحد آزمون و واحد درایی و ویراستاری و ادینی که اون بر جداگانه داریم، بچه های انفرما، مجموعاً 38 نفر آدم هستیم. این سیستممونه توی کروکی کنکور کوچولو که یک جزء از کل آموزش کشور، آزمون طراحی کردیم بدون خطا، با کیفیت بالا، با استاندارد خفن، اونم نبست سنجش بدبخت. این روز یه دفترچه، روزانه یک مجموعه آزمون جامع داریم ما میدیم. خدا وکیلی کیفیت تست های آزمون های کروکی کنکور تو پادگان ذوالفقاریه با کدوم آزمون آزمایشی الان قابل قیاسه؟ خدا وکیلی بگید، خدا وکیلی بگید. خدا وکیلی که اگر کسی رو آزمون های کروکی من سوار باشه
به قرآن قسم رتبه است دیگه، هر مدلی و من قسم خوردم خدا وکیلی. تو طراحی سوالو نگاه کن، کیفیتو ببین، بخش تستو ببین، تعداد تستی که زدی تا الانو نگاه کن، کدوم آزمون آزمایشی قدرت داره این لول سوال بده، این کیفیت پاسخنامه تشریح بده؟ من یه نفرم، کل سیستمم رو هم بریزیم 38 نفریم، یه ایرانو داریم پوشش میدیم. این مدلی آزمون در بالاترین کیفیت ممکنه، در کمترین خطای ممکنه، نمیگم خطا نداریم و خطا داریم، در کمترین خطای ممکنه پاسخنامه تشریح رو نگاه کن، تایم رو نگاه کن. من یه نفر آدم، نفر اول تو کل کشور من بودم که آزمون سه دفترچه‌ای رو شروع کردم. آخرین روز اردوی نوروزی حضوریمون آزمون سه دفترچه‌ای گذاشتیم. این لعنتی ها یه قومن، یه مجموعن، یه سازمانن. یه آزمون سه دفترچه ای نمیتونی طراحی کنی؟ چجوری میشه چنین چیزی؟ چجوری میشه که تو یه آزمون سه دفترچه ای نمیتونی طراحی کنی؟ چجوریه که من میتونم با این استاندارد میارم جلو، با این کیفیت میارم جلو، ملت انگوش به دهن موندن با اون پاسخنامه تشریح؟ تو نمیتونی آقای سازمان سنجش، درتو گل بگیرن خدا وکیل. خدایی که این حج پول و بودجه و این داستانا کوفتتون بشه که علافمون میکنید. اید اسکل به قرآن مجید. خدا وکیلی من رئیس سازمان سنجش بودم داستان فرق داشت. ملت نگاه، فقط دارم فوش میدم، فقط حرف میزنم، فقط حرف میزنم. به خدا اسکول میای میگی سه دفترچه، خودت سه دفترچه طراحی نمی کنی. خب از کی باید الان انتظار؟ پس دروغ میگید دیگه، یکیتون داره دروغ میگه دیگه. آقای رئیس سازمان سنجش، خیلی مخلصیم، احترام موی سفید شما رو هم داریم ما، قطعا هم شما اما بیشتر بارته، با تجربه تری. آقا با روح و روان بچه ها بازی نکن. همینجوری فشار کنکور سراسری داره از داخل منهدم میکنه همه یه بچه ها رو، تک تک سلولاشون داره از همدیگه در میره. تو دیگه نکن این حرکت ها دیگه. رو حرف خودت، و تو دیگه بالاترین مجری اون مجموعه ای دیگه، دیگه از تو بالاتر کیه الان؟ دیگه رئیس سازمان سنجش انتهای سازمان سنجشه دیگه. گفتی سه دفترچه‌ای، کیفیت مفهومی، نمیدونم کو. من الان وقتی هم داشتم دین و زندگی، آخه این چی بود؟ این چه سوالی بود؟ اگه کنکور سرسری اینه که میانگین رتبه برترهای کنکور همه باید بالای 90 بزنن دیگه، اگه اینه، اگه این کیفیت قراره بره سوال کنکور سرسری بشه، بعد من الان خودم عذاب وجدان گرفتم. اگه خدا وکیلی کنکور اینه، به قرآن مجید بیاد منو ببرید دار بزنید. من کروکی کنکور دارم آزمون میگیرم، میانگینمون منفیه، میانگین بچه‌هامون تو انت آدم منفیه، بچه داره خودکشی میکنه، جر و جر میشه، میرسه به 20% جشن میگیره، حال میکنه. بیا سوال دادن رو یاد بگیر، سوال مفهومی پرنکته اساسی ریشه دار رو بیاد یاد بگیری تو رو قرآن. فقط حرف بلشون کن لعنتی. حالا فهمیدی میگم بچسب کروکی کنکور برای چی؟ تو اگه تو کروکی کنکور درست رفتار کنی و آزمونا رو تحلیل کنی، به خدا زیر هزاری، من دیگه نمیدونم باید چی بگم دیگه، دست بیارم بذارم رو قرآن، به خدا زیر هزاری بچسب به این آزمونا. من هم تعداد تستایی که ازت میگیرم خیلی زیاده، هم پخش تستام عالیه، هم همه سطحی رو دارم پوشش میدم با اون پاسخنامه تشریحی، نخونده باشی هم بخونی یاد میگیری، نمیفهمی حفظ کن. دیگه چی بگم تو فردای کنکور سراسری میای جلوی من زار میزنی که آقا ای کاش عاقل بودم کروکی کنکور رو درک میکردم، ای کاش عاقل بودم نوستراداموس رو درک میکردم، ای کاش عاقل بودم بیارتی رو میفهمیدم. این 1300 بار، این 1300 بار اگه میخوای تو کنکور سراسری نتیجه بگیری، عاقلانه با من بیا جلو، با من بیا جلو، حتی اگر صفر مطلقی اینی، این
اگر اینی این به خدا این که زریبوشیش از خیلی بالاتر، اگه اینی با من از الان بیا جلو. ما کل تایمی که رفته و رد کردیم کلش مجموعاً 20% بوده لعنتی. ما از الان به بعد 80% مسیر جنبندیمونو داریم که این آب خوردن میتونی نتیجه بگیری. جای غر زدن، جای ناله کردن، جای بدبخت بودن، جای ادای آدمای لو لورده رو در آوردن، با من همراه شو، اینجا مال شماست. تو این مدت زمان باقی مونده به خدا که توی عمومی میتونی شست بزنی، به خدا که توی تخصصی میتونی 30% بزنی. و این درصدها درصد کمی نیست. تویی که الان ناله یه گوشه نشستی، داری به دیوار چنگ میندازی، بوش میدی به زمین و زمان، اعصاب مامان بابای بدبخت تو داغون میکنی، تو همین بازه زمانی باقی مونده اگه به این درصدا برسی، در بدبخت‌ترین حالت ممکن دوست تعجبی من میتونی پرستار بشی. الان بین اینکه یک موجود بدبخت باشی یا دو ماه دیگه یه پرستار، کدومو انتخاب میکنی؟ به من بگو عمویی، کدومو انتخاب میکنی؟ فقط کافیه این مدت با من همراه باشی. واه ای خدا، فقط باید هرس بخورم. چه دلیلی داره من از شما بیشتر هرس بخورم؟ چه دلیلی داره خدا وکیل؟ دیگه هر چی نیازه دارم میگم دیگه. آقا فقط 20% رد شده. اگه تو واقعا اینقدر ناامیدی که احساس میکنی همه چیزو از دست دادی، برو بمیر. تو زندگی هم به هیچ جا نمیرسی، چون این روندت ادامه داره. الان اینجا واسه کنکور حالت بده، دو روز دیگه واسه یه کار به جایی نمیرسی، سه روز دیگه واسه ازدواج تو صف طلاق وایسادی، چهار روز دیگه هم تو صف قبل وایسادی. یعنی تو همش در حال ناله و بدبختی و ناامیدی و بیچاره ای هست. ببین پویا، به قرآن مجید اینجا بودی دوپا می اومدم تو صورتت. بی عقل زده ناامید شدم تو این مدت. یعنی فقط پرستار؟ ببین حتی حرف اول منو تو نمیفهمی. میگم در بدترین حالت این باشی، این باشی، میتونی در بدترین حالت پرستار شی. نه باباتون چجوری شما رو تحمل میکنن به قرآن مجید؟ واقعا مامان باباها، تو که آقا دو سالگی دیدی اینه، چرا نبردی تو بازار یه جای شلوغ گمش کنی؟ نه به 7 سالگی که رسید دیدی این مدلیه، یه جای بلندی پرتش میکردی آروم بی سر صدا پایین. به 15 سالگی که رسید که دیدی اینه، یه صحنه تصادف ساختگی درست میکردی تموم شد داستان. بابا بچه خدا وکیلی، حالم به هم میخوره از این دسته و از آدمایی که الکی نالن. حال یعنی یارو مثلا زنگ میزنه، من میتونم باهاتون صحبت کنم یکم؟ حالا قطع میکنم. آقا ناامیدی گناه کبیره است، بزرگترین گناه ناامیدیه. خدا از اون بالا به قرآن مدل رفتاری اینا، خدا اینجوری میکنه، میگه من شرطو مهیا کردم، برو. بعد توی برمیگردی و یکم حالم بده، حالا برو دوباره یه جوریم، حالا برو. دفعه سوم میگه خدا توسته تو یکی نمیشه، گم شو برو. اصلا بعدیشی اومد برنده کسیه که تا لحظه آخر، تا لحظه که جون داره تنش در میاد بجنبه. با بجنگی، وقتی میجنگی یعنی زنده ای، در این صورت مرگ. آره به قرآن بازی رو حالا دیدی؟ ادعا آدمه کاش این اختیار رو داشتم که تو کلاس های حضوریم هفتیر ببرم. تو یارو دستشو میامد بالا، اغلب همه علاف میکردن، قشنگ همه درست تلاش میکردن. تو ریاضی ضعیفه، چرا دینی نمیخونی؟ اسکول فیزیک نمیتونی بزنی، چرا لغتهای زبان رو نمیخونی؟ عربی نمیفهمی، به لغتهای فارسی چه؟ میاد پیش من میگه آقا من لغتهای فارسی رو نمیفهمم. چی باید بگی به این؟ باید این چی بگی؟ لغت فارسی رو نمیفهمی؟ یعنی چی؟ یعنی چی نمیفهمی؟ یعنی چی؟ با حفظ کنی لغت معنی رو، نمیفهمم یعنی چی؟
تو فقط باید و فقط و فقط باید این جمله رو درک کنی. گوش بده، گوش بده، اینو گوش بده، گوش بده. تو این مدت زمان باقی مونده تا کنکور سراسری فقط باید روش بلد باشی که من دارم میگم، باید برنامه داشته باشی که من میدم، باید آزمون بزنی که اونم باز من. یعنی تو اصلا لازم نیست به چیزی فکر کنی، همش مهیاست. کروکی کنکوری که تا الان ردش کردیم اومدیم جلو، تا الان تا امروز تو رو قرآن جون عزیزت برو با بقیه مشاورهای ایران مقایسه کن، ما 155 تا آزمون گرفتیم بی انصاف. 155 تا آزمون. برو الان تو خیابون، برو وسط کوچه وایسا داد بزن، بگو کی مشاورش تا حالا 100 تا آزمون گرفته؟ مشاور من گفته 100 میلیون جایزه میدم. کی تا حالا مشاورش 50 تا آزمون گرفته؟ مشاور من گفته 100 میلیون جایزه میدم. و در خفتنی حالت گفتم برو یه کتاب بگی بزن. تو روزانه داری آزمون میدی، اونم اون سطح تست. ببین خیلی ادعا دارم ها، خیلی ادعا دارم بالاتر و با کیفیت تر اون سطح تستیست. حالا نرو تحلیل کن ها، حالا الان که حرف میزنم تو دلت بگو خفشو خفشو، من حال ندارم بخونم تحلیل کنم، خفشو اعصابمو داری الان نسبتون اینجوری، خفشو اعصابمو داری داغون میکنی. اینا یادت باشه بعد از اون کنکور مدلت اینه، مدلت اینه. در حالی که لم دادی رو کاناپه زیر باد کوله و داری گوجه سبز و توت فرنگی میخوری و به خودکشی فکر میکنی، دقیقا این تو مغزت میگذاره. سوی ذوالفقاری راست میگفتا، من اسکول اگه اون 50-60 روز این آدم میخوندم تهش زیر 5000 میووردم دیگه، زیر 5000 میووردم تنش. اگه دختری مامایی قبول میشدم، که البته الان بعضی پسران واقعا وضعیتشون طوریه که میتونن مامایی بخونن، یا پرستاری قبول میشدم دیگه. من همه یه راهو به تو نشون دادم، من همه چیزو به تو گفتم، فقط تو باید با من همراه باشی. من دارم تجربی و مثال میزنم که بدترین حالت قبولی از دیده شما. آین ریاضی، خانم آین ریاضی، آقایون و خانم آین انسانی، ببین خیلی تعطیلی اگر توی مدت زیر 3000-4000 نیاری، خیلی تعطیلی، به خدا خیلی گلابی. بچه ریاضی شما فقط از کنار حوزه آزمون رد بشید، نفس عمیق بکشی زیر 5000، یعنی اگر رفتی بالای 5000 قطعا برو پیش متخصص مغز و اعصاب. شاید اون بگه من با تو کاری ندارم، تو بگو من با تو کار دارم، سریع منو ارجاع بده به امین آباد. بچهای انسانی توی مدت زمان باقی مونده زیر 3000-4000 اصلا کار عجیب غریب، اگه نیاوردی برو سر بذار به کوه بیابون. پدر مادرت هم پرسیدن کجا، بگو منو فراموش کنید، من دیگه داخل آدم نیستم. چی سخت کردید ماجرا رو، ملت همه فر خوردن، چه خبره چه خبره؟ تو ریاضی و فیزیک داغون دینی تو نمیتونی بالا 50 بزنی؟ شورشو دارید دیگه بعضیاتون در میارید. اینا که غر میزنن، اینا که ناله میکنن، اینا که همش منفی هن، اینا که همش میگن نمیشه، اینا که همش دنبال این هستن که یه جواب یه چیزی گیر بدن، تقصیر یکی بندازن. ببین تو تا آخر عمر همینی ها، الان کنکورو بیخیال، تو تا آخر عمر همینی، تو همو آدمی هستی که فردای ازدواجت میری شروع میکنه واسه دوست و رفیقات از زن یا شوهرت بد گفتن، این اینجوری خانواده‌اش اینجا، بابا جمع کن دیگه، مسئول همه چیز خودتی، خودت. شاید بقیه به خاطر دلسوزی و ترحم، ترحم یه اینجوری سری تکون بدن، مامانت به خاطر ترحم بگه آره خاک تو سرش کنم با کنکور آینده بچه منو خراب کرد، بابات به خاطر ترحم بگه آره ای کاش ما یه جای دیگه بودیم فلان. مش مسئولش خودتی. ما هم که حرفتو گوش میدیم داریم ترحم میکنیم. هر آدمی خودش مسئول زندگیشه. بچون دوباره سوالای چرت شروع شد. هوشمندی میشه آورد؟ گفتم همه پیراپزشکی‌ها، یعنی فیزیوتراپی هم میشه، همه پیراپزشکی‌ها، بینایی سنجی چطور؟ همه پیراپزشکی‌ها، یعنی مامایی هم میشه. اینا مخاطب‌های کنکور سرسری امسال و اینا نسل آینده مملکتن. یه زری‌پوشی اینجوری تو سرازیریه. شهر روز کانال نخبگان اتفاقای خفن، اتفاقای خفن، مخصوصا شنبه اتفاقای خیلی خفن. خدا
سوالای چرت و پرت. به نظر شما من چقدر استراحت کنم؟ به نظر شما من قبول میشم؟ به نظر شما من موبایلم چقدر استفاده کنم؟ به نظر شما کی تا کی بخوابم؟ به نظر شما چه اتفاقی میفته؟ اینا همونایی هستن که 5 سال دیگه 6 سال دیگه نصف درآمدشون رو میدن فالگیرا. برو خدا نگاه کن ببین دختره یا پسره. شوهرم گفته دختر بیاری این سری هم دیگه میفرستم تو اون عالی عالی، یعنی از ریشه جهان سومی مقتدرانه تعطیل. میدونم برای خیلی ها سخته. 50 روز میخوام آدم باشی، دندون رو جگر بذار 50 روز، حداقل ادای خیلی از آدم ها رو در بیار، بعد دیگه آزاد رها برو دشت و بیابون برای خودت. این 50 روز این آدم با من بیا جلو. همه کارم خودم کردم که 1000 تومن پول کتاب جنبندی هم ندی. هر چیزی که نیازه اینجاست. آزمون سنجش دیدی؟ برو قلمچیش هم نگاه کن، با کروکی کنکور مقایسه کن. برو با کروکی کنکور مقایسه کن. بعد شرافتن، مرامن، معرفتن، مردونه، ناموسن، بینی و بین الله بیا بگو که دستتون درد نکنه آقا به خاطر کروکی کنکور. من تا الان خوب نبودم، من خر از الان به بعد خوب خواهم بود. بریم شروع کنیم، بریم شروع کنیم. نگاه کن آقا، الان از کل فرایند کنکور سراسری ما تا الان برای جنبندی 20% گذشته، 80% زمانمون باقیه برای جنبندی. 155 تا آزمون دادیم، 22 تا فارسی بوده. به قرآن مجید بری همه اینا رو دوباره تحلیل کنی حفظ کنی سوال کنکورها. 20 تا عربی، 22 تا عربی بوده، 22 تا دینی بوده، 22 تا زبان بوده. یعنی من تا الان از تو 22 تا آزمون جامعه عمومی گرفتم. فهمیدی؟ فهمیدی؟ من تا حالا از تو 22 تا آزمون جامعه عمومی گرفتم. 22 تا زیست بوده، 20 تا شیمی، 12 تا فیزیک، 12 تا ریاضی. تا الانم 15 تا آزمون تشریحی 12ام برات گذاشتم. که دوستان عزیزی که خیلی علاقه دارن معدلای خوبی داشته باشن، گل مامان و بابا باشن، با معدل بالای 18 که به هیچ دردی هم نمیخوره، معدل 12ام، الان نمونه سوالم گذاشتم. از 12ام برنامه رو شروع کردم که برسی با من برای امتحانات تشریحی بخونی نمونه سوالم گذاشتم. یعنی اوف بر تو اگر نتیجه نگیری. بعد دوباره سوالای چرتم میپرسن. نمره مستمر ترم 1 ما در رتبه کنکور سراسری، نمرات انضباط ما در رتبه کنکور سراسری ما چه تأثیری داره؟ معلم دینیمون گفته زنگ میزنن اما میپرسن این دختر ما چه جور آدمی بود، ثبت نامش کنیم دانشگاه یا نه؟ ببین تویی که حتی به اینا فکر میکنی، حتی فکر میکنی تو، یعنی ذره بوشید منفیه، حتی فکر میکنی، حتی فکر میکنی. ببین سوال میپرسیم نه، حتی فکر میکنی یعنی ذری بوشی نداری، یعنی تعطیلی، یعنی خیلی از خودت انتظار نداشته باش. همین که تا الان به این سن رسیدی، زنده ای، نفس میکشی، غذا میخوری، خودت میری دستشوی، خودتو میشوری، اینا الان برده برای تو، افتخاره برای تو. یه هفته خودم رو نگه داشته بودم که بیام بزنم اینقدر که چرت و پرت، اینقدر که چرت و پرت سوال بود. %20 کروکی رفت، 80% مونده. یعنی الان تو صفر مطلقم هستی. از این هفته سوم کروکی میتونی با من شروع کنی بیای جلو. هنو 550 تا آزمون دیگه باقی مونده. اون 150 تا رو بریز دور. آمار آزمونا رو داری دیگه؟ بچه ها حواستو با آزمونا هست دیگه؟ دلم میخواد ببینم کسی میتونه در شعاع 500 کیلومتری من در مورد آزمونا نظر بده و نفس بکشه. رندش میکنم، چه معلم چه مشاور. 550 تا آزمون دیگه باقی مونده. 550 تا. یعنی الان این جواب تمام سوالات این مدلی بود. یعنی هنوز میشه؟ دیر نیست؟ یعنی میتونم الان شروع کنم یا بذارم سال بعد؟ دیگه اگه از این سوالا بپرسی جفت پا تو صورت، یعنی 4 تا چیز بهت میگم روح و روانت منهده میشه، روت نشه، با خودت مرور کنی جمله‌ی من. 550 تا آزمون دیگه ما داریم دیگه، حالا خودت میدونی. یعنی دیگه تا حالا
جدی میگم، جدی اینو میگم، سازمان سنجش انقدر حالا آزمون گرفته؟ به خدا که نگرفته. قلمچی انقدر حالا آزمون گرفته؟ گاج و اینا هم که حالا موخی هم. خب آقا همه حواس و شیشتونگ اینجا، همه حواس و شیشتونگ اینجا، حالا آخرش دقیقا میگم تعداد آزمون ها چقدر شده، ما باید چی کار بکنیم. بعد ببین یه سری دانش آموز داریم باز یکم بهتر از بقیه هم، ولی خب اینا هم تعطیلن، ولی بهتر از بقیه هست داری پوشیشون، میگن آقا ما آزمونایی که از اول سال ما الان اومدیم تو سیستم، اونایی که از اول سال تا حالا گرفته اونا رو چیکار کنیم؟ همه سوالای شاخص اونا رو من آوردم تو کروکی، تو کروکی ببندی به خدا دیگه چیکار کنی؟ تو کروکی بی آر تی نوستراداموس این سه تا برادر کنار هم دیگه تو رو زیر 1000 کنکور سرسری میارن امسال. بچه‌هایی که اگنوستراداموس رو زدن الان کیفیتشون رو نگاه کن، الان ببین کجا وایسادن. قبول دارید بچه‌ها اینو؟ قبول دارید؟ نه نمره 11 من مهم نیست. امیر حسین چرت و پرت نپرس. نه نمره 10 مهم، نه نمره 10 مهمه، نه نمره 11 مهمه. فقط میری پاس میکنی. معلمم وقتی ترسوندت فقط تو فقط تاییدش میکنی. میگه باشه میری کار خودتو انجام میدی. نمره 12 هم مهم نیست. فقط باید پاس کنی. مگر کسی بخواد از ایران بره یا دانشگاه خاص بخواد بره. که با این اوضاع دلار و این داستانا من فکر کنم که ته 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 تهش نهایتا بتونید واسه ادامه تحصیل مثلا کجا برن؟ تا قزوین برید برگرد، جای دیگه نمیتون. نه افغانستان ترکیه و اینا هم دیگه خوابشو ببینید بچه دیگه، اصلا بهش فکر نکنید، حتی فکر نکن دیگه بهش. نه همه اینا مالید دوستای عزیز. کش ببین ام مرز نمیتونی خارجی، حالا هند تاجیکستان اما تا مرز لب مرز هم نه دیجبون با تیر میزنه تا از اون بالا نقطه صفر مرزی برسیم با تیر میزنن ورت هم نمیدارم ببرن، اونجا میمونی برای کفتار. ایران کفتار آره دیگه، همه حیوانی داریم. یا کوبیده گوش کوبیده میشی میری مغازه ها کباب کوبیده تبلیم، یه به حال به دردی میخوری. ببین الان دوباره میگم کشور دیگه نه، میگه عراق هم یعنی نه، عراق داخلیه، مثلا عراق تو کوکی بوی رحمته، عراق هم یه کشور دیگه دوست من. خب بریم شروع کنیم. آقا ما تو دوره کروکی کنکور که تایم جمع‌بندی چند تا اصل داریم، چند تا قانون داریم با اونا میخوایم. یک، ما به گذشته کاری نداریم، چیزایی که خوندیم نخوندیم، چیزایی که کلاسایی که دیدیم ندیدیم، آفلاین های باقی مونده، تست ما با هیچ کدوم کاری نداریم، اونا رو بریز دور، اونا رو از ذهنت خارج کن، بریز دور، ما با اونا کاری نداریم، اونا دیگه تایمش تموم شد. ما تو کروکی کنکور از 2 هفته پیش از صفر شروع کردیم، هفته یه حجمی از درس ها رو داریم میبندیم. آقا منی که الان میخوام درس خوندنم رو شروع کنم برم از هفته اول کروکی؟ نه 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 نه، خب از همینجا با من شروع کن، با من آروم آروم بیا جلو، حالا من در ادامش تو یک سری بازه های زمانی شرایطی رو درست بکنم که یه برگشت به عقب داشته باشیم تا حدی برای مرور. تو از همین الان یعنی از شنبه 6 صبح با من باید بیای جلو، برنامه هفته سوم با من گذاشو بگیری بیای جلو. بچه اینو فهمیدی؟ تو اینجا در مورد این دیگه نمیخوام صحبت کنم، دیگه در مورد این نمیخوام صحبت بکنم. کلاس های جامعه تو سطل آشغال آفلاین دارم، نمیخوام اصلا نری سراغشو. دیویدی تو سطل آشغال، کتابایی که باقی مونده همه رو بریز دور، کلاس واسه من حضوری کو بریز دور باشگاهی نداشته باش. تو هر درس دو تا اتفاق میتونه برات بیفته، یا کلاس نکته و تست میری که عبد و عبید معلمی و با اون میای جلو، هر چی اون گفت میگی چشم، یا کلاس نکته و تست نمیری که دست من داستان با برنامه من میای جلو. بچه اینو فهمیدید همه؟ فکر کنم خیلی واضح گفتم. خب این حله تا اینجا، پس دیگه روی این داستان اصلا صحبتی نداریم. اگر کسی تا همینجا چیزی نفهمید به کنکور فکر نکنه، بره اون واسه معدلش بخونه. این تو اینجای کار ما توی این تایم چند تا کار میکنیم. یک، خونده همون دارن مرور میشن، خوبی پر وازه است، من دارم مرور میکنم. نخونده همون دارن خونده میشن، اما این یه داستان مهم داره. بچه شیشتونگ اینجا باشید که این داستان مهمه رو قشنگ درک کنید، الان بفهمید منظور من چی هستش. ما خیلی از قسمت‌های بعضی از درس‌ها هست که اصلا نخوندیمشون. اول هفته که من برنامه کروکی رو میخوام شروع کنم توی مجله CM بهت میگم من تو این هفته در هر درس میخوام چیا رو ببندم. تو به اون نگاه میکنی قبل از اینکه برنامه روزانه رو بدم و برنامه هفته، تو به اون نگاه میکنی تو هر درس ببینی چه فصلی، چه بخشی، یا چه درسی، یا چه صفحاتیه. اگر نخونده بودی به خودت رجوع کن،
آیا توان خوندن اینو داری؟ آیا باهاش حال میکنی؟ آیا میتونی کل تستشو بزنی ببندی؟ اگر آره، پس ما اون فصل رو مطالعه میکنیم. اما اگر نه، پس ما اون فصل رو حذف میکنیم. بچه ها فهمیدی چی شد؟ یه مثال بزن. آقا الان هفته دوم کروکیه مثلا، برنامه هفته رو دوم شب بسن میفرسته های زلفقاری، من نگاه میکنم میبینم فیزیک دینامیکه، من دینامیک در طول سال اصلا نخوندم. خب به خودم رجوع کنم، نه من آدم خوندن الان دینامیک نیستم، نمیتونم کل دینامیکو ببندم، کل تستاشو بزنم، پس بهتره حذفش کنم، اون تایمو میذارم برای درسایی که ضعف بیشتر دارم یا روی برنامه هفتم تعداد تستمو زیاد میکنم. به همین واضحی، به همین واضحی، یعنی اصلا هیچ موزل و مشکلی نیست، یعنی خیلی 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 واضح گفتم داستان چیه. حل، ما توی کروکی کنکور میخوایم این روند رو بیایم جلو، ما با این دره آشناییم، میدونیم داستانش چیه، باید حواسمون جمع باشه، حذف نشیم. اینو یکم کوچیکترش کنیم. باید حواسمون باشه که حذف نشیم. اما یه نکته مهم داره این داستان، این دره رو خیلی دیدیم، ما میدونم هممونم اینه آهو ازش میترسیم، ما میخوایم از روی این دره بپریم. وقتی به این نقطه رسیدیم یعنی هنوز وجود داریم دیگه، هنوز حذف نشدیم دیگه. اگه میخوایم از روی این دره بپریم، اول باید بدونیم چرا اینقدر این دره ترسناک و مهمه. چرا تو رفیقای من از هر 10 نفر 9 نفر حذف شدن، میگن ما دیگه برای کنکور کاری انجام نمیدیم، ما رفتیم برای سال آینده. نگاه کن چه اتفاقی داره میفته. یک، چون آخرین فرصت جمع‌بندیه برای ما. دومین داستان مهم چیه؟ دومین داستان مهم اینه که دوازدهمی ها یه کار سخت باید انجام بدن، هم تشریحی هم تستی و با هم هماهنگ بیان جلو. و سومین داستان، به لحاظ روحی روانی، به لحاظ مود، 90% بچه حالا افسرده، حالشون بده، که البته از این فضا خیلی از حیوانات سوء استفاده میکنن. حیوانا که میدونی کیا هستن، یه سری آدم معلم نما و مشاور نما هستن، حیوانن متاسفانه، به هیچ عنوان انسان نیستن. اینا شروع میکنن تو این تایم به بچه ها وعده میدن، دروغ میگن، با طرح نمیدونم ضربت 49 در 50 روز رتبه زیر 100 بیارید، اگر صفر مطلقی تعطیلی پنجم دبستان رو هنوز جمع نکردید الان اگه بیای فلو. اینا خالی با اینا حیوانن، اینا در طول سال نیستن. این دو ماه آخر میان از بچه هایی که ضعف اعصاب دارن، افسرده ترن، ناامید ترن، ضعیف ترن به لحاظ روح و روان، سوء استفاده میکنن، پول میگیرن، فرار میکنن. پس این تو اینجا اینا همونایی هستن که مثلا بعدن تبلیغ میکنن، حتی اگر رتبه شده 50,000 من قبولی تو دانشگاه تهران میگم، تو تایم انتخاب رشته هم اینا میان. اینا تو این دو تا تایم خیلی پیداشون میشه. پس اینو گوشه ذهنت داشته باش، کروکی مهمه به خاطر اینکه این فضای فضای خطرناکیه. بچه ها حالشون بده، چون الان وقتی برمیگردن به گذشته نگاه میکنن میگن آقا یه کلمه درسمون رو خوندیم یادمون رفته یا خوندیم قاطی کردیم. حالشون بده به خاطر اینکه وقتی نگاه میکنم به درسایی که جمع بندی نکردم میبینه حجمش زیاده. شما فقط باید یه کاری انجام بده که نتیجه بگیری. شما فقط باید به این سیستم اعتماد کنی که من بتونم به مغز شما در صورت وجود نظم بدم. همین، من اگر ذهن تو رو منظم کنم، تو در کنار این دوتا به آرامش میرسی. این آرامش کمکت میکنه، همین که فکر نکنی آرومی. الان بچه‌هایی که حالشون بده دارن حذف میشن چون فکر میکنن الان من دینی بخونم یا نبرم سراغ شیمی، الان کدومو جمع بندی کنم، الان تست بزنم، آزمون جامعه چی نزدم، اینا همه باقی مونده، اونا رو چیکار بکنم، معلمه داره چیز میگه، نکته تست آقا. میتونی دیوونه شدن، 90% بچه‌ها دیوونه شدن. شما به حرف من گوش میدی، من جای تو فکر میکنم، کارو انجام میدم، تو میگی چشم، همین چشم. بچه‌ها تموم شد، تموم شد. به همین سادگی، همین فقط میگه چش، آفرین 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 که انقدر میفهمید، فقط میگه چش، هیچ کار دیگه نمیکنی. تو حق نداری فکر کنی، فکر بیچارت میکنه رفیق، فکر خاک تو سرت میکنه، فکر بدبختت میکنه. بیشترین آمار طلاق که درخواستش از طرف خانوم ها ثبت شده مال زنای خونه داره، چون تو خونه نشسته، چون داره فکر میکنه، چون از کاه کوه میسازه، چون داره با خودش میجنگه.
چون اون بدبخت شاید کاری نکرده، ولی این داره توی ذهن خودش از اون یک شوالیه میسازه، باش میجنگه، میزنتش، لهش میکنه، چون اون حرفی نزده، ولی این تو ذهن خودش داره جواب اون بدبختم میده. گرفتی چی شد؟ میخوام الان مغزتو کرکرشو بکش پایین، تا حالا هم که نیمه باز بوده خدا رو شکر، ولی دیگه از الان به بعد لطفا فکر نکن، تعطیلش کن. عواملی هم که باعث میشه این مغز فعال بشه و فکر کنی، اونم باید ازت بگیرم، اونا رو هم ازت بگیرم، موزلت حله. اونا چی هم؟ بچه اینجا رو ببینید، اینجا رو ببینید، ببینید با من هم نظری. من فکر میکنم، این چقدر بده، من فکر میکنم. چرا؟ به دلیل اینکه خوراک ذهنی بهم داده میشه. اولین قسمتی که خوراک ذهنی به تو میده چیه؟ به قرآن قسم، این موبایل لامصبته. انقدر دلم میسوزه به من زنگ میزنه میگم آیدو فر موبایلم داره بیچارم میکنه، میگم خب بذار چیکار کنم، نمیتونم. یعنی این حالو من فقط در معتادهای به حشیش و هروئین میتونم ببینم. آقا دارم بدبخت میشم. چرا داری بدبخت میشی؟ نمیتونم موبایلمو بزنم کنار، بیچارم کرده. دوستان بهم زنگ میزنن، هی پیاما رو میبینم، اینستا رو میبینم، استوریا رو میبینم، این میگه اون میگه، فضای مجازی لیام کرد، میگم بذار کنار، نمیتونم دارم بدبخت. یعنی این حسو فقط اون معتاده داره که اومده کمپ، میگه دیگه زورم نمیرسه، میگیرم میبندنش به تخت تا درست بشه. اینو حل کن، اینو حل کنید بچه ها، اینا رو حل کنید. شما اگه مغزتو آروم بکنی، به خدا همه ی موزلاتت حله، همه ی بدبختی ها از این مغز لعنتیه. همینقدر که رفیقت دشمنته، الان دشمنته، الان هر فکری تو رو دشمنته. آقا معلم ریاضیم داره درس میده، چطور برم جزوه اون یکی معلم ریاضی هم بخونم، کتاب اون یکی هم بزنم، شاید یه تزی دو آزمونه باشه، بعد برم اون یکی آزمونه هم بزنم، بعد برم دیویدی بگیرم، بعد برم جنبندی بکنم، بعد برم. میبینی مغزه داره تیکه تیکه پاره پارت میکنه، یعنی داره قشنگ جر و جر میکنه روحیتو. آقا اینو ببر، من با آقای ذوالفقاری اعتماد کردم، اونجای من فکر میکنه، اون گفته برنامه کروک، اون گفته آزمون کروک، اون گفته وقت داشتی بیار، اون گفته وقت داشتی نصرت آموز. خلاص خلاص، ببین حالا همه تون زدید داری درست میگی، داری درست میگی، ولی این همین درست هایی که الان از من شنیدی نیم ساعت دیگه از ذهنت میره بیرون، نیم ساعت دیگه دوباره میشینی یه گوشه اینجوری میکنی، نه من یه راهی پیدا کنم خودم رو بدبخت کنم، اینجوری که نمیشه، همه چی خوبه، الان من باید خودم رو به فنا بدم. خب بریم ادامه داستان. آقا جان ما اگر بخوایم یه آزمون جنبندی خفن داشته باشیم و خفن کار کنیم بیایم جلو، ما اگر بخوایم یه پروژه جنبندی خفن داشته باشیم، عواملی که میخوایم به خدا همینه، برنامه است که من بهت دادم لره، برنامه است که من بهت دادم، ای بی تربیه، آزمونه که من برات آماده کردم. من از تو فقط یه چیزی میخوام، تو رو خدا، تو فقط غیرت نشون بده، تو رو قرآن، تو نمیدونی وقتی الکی حالت بده چه بلایی سر ننه بابات داری میاری، تو نمیدونی وقتی غصه میخوری اونا از درون میپکن و له میشن. این جواب نده بهشون نامرد، حتی اگر خیلی له و لبرده، بری سو خودت، بیا من دارم درستش میکنم دیگه، با من بیا جلو. اصلا کار سختی نیست اگه بخوای نتیجه بگیری. بریم شروع کنیم. آره همه زدن من غلط بکنم دیگه تمومه، دیگه شروع میکنم، دیگه میترکونم. خب کروکی کنکور، ما یه هماهنگی با هم بکنیم و کارمون رو شروع کنیم. یک، من برنامه کروکی رو به تو توضیح دادم، حتی گفتم در هر درس اگه کلاس داری که برنامه با کلاس دارو میاری جلو، اگه کلاس نداری برنامه بی کلاس دارو. بعد گفتم باید آزمون بدی در کنارش، آزمون ها روزانه 4 عمومی رو میگیرم که خیلی سوالاش مهمه، بعدش میرم دروس تخصصی که اونم سوالاش مهمه. بچه این کلیت کروکیه که ما داریم انجام میدیم، حالا اطرافش یک مقدار تنقلات هم داره که الان میخوام در موردش صحبت بکنم. بریم ببینیم داستان چی. برنامه درسی که دارم بهت میدم اینا رو دارم میگم به خاطر اینکه قشنگ خیالت راحت شه.
فقط دیگه کارو با من انجام بده، بیا جلو، به چی فکر نکن. برنامه درسی که تو کروکی کنکور داری، مجله سیمه که داری میگیری، که همه قشنگ برنامهشون توش مشخصه. فقط من برنامه رو در هر هفته یه تغییراتی توش ایجاد میکنم، در روز هم تو تغییراتو میبینی. مثلا گاهی ریاضی و فیزیک میان کوپل هم یک روز در میون میشن، زیست هر روزه، گاهی زیست هر روزه، شیمی هر روزه، فیزیک هم میاد هر روز، ریاضی میشه دو روز تو هفته یه چیز دیگه میاد کنارش قرار میگیره، که این هفته به هفته فرق داره، چون میخوایم یه تلورانسی داشته باشیم، همه این درسو بیان کنار هم نرمال کار جمع شه. مثلا از این هفته که مثلا برای بچهای تجربی که دارو میخوان زمینم خواهیم داشت طبق روال، تو فقط به همین برسی، یعنی هیچ چیز دیگه ای نیاز نداریم. همین این اگر جمع بشه هیچ موزل و مشکلی عملا باقی نمیمونه. خب حل برنامه درسیمون همینجوری که گفتم شناور و ترکیبیه. اما دلیل اینکه کروکی کنکور خوبه اینه که درس ها چفت هم قرار گرفتن توی این تایم که خیلی ها خستن، خوابشون میاد، حال ندارن درس بخونن، چون برنامه ندارن، ما زمان هدر رفت و به حداقل رسوندیم. چرا؟ بچه ها چون تکلیفمون مشخصه، برنامه داریم. برنامه درسی هم که دارم بهت میدم، فقط ازت یه چیزی خواستم، با خودت به جنگ و رکوردتو بزن. تویی که باید ساعت مطالعه رو ببری بالا، تویی که باید از خودت سبقت بگیری تعداد تستت زیاد شه، تویی که باید از خودت سبقت بگیری تحلیلت قوی تر شه، تویی که باید از خودت سبقت بگیری درصد آزمونت بیاد بالاتر. اگه این اتفاق بیفته، معضل ما کامل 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 برطرف میشه. من در طول روز اگر خوب باشم، میتونم آخر هفته امیدوار باشم که هم ساعت مطالعه‌ام زیاد شد، هم تعداد تستم رفته بالا، هم تحلیل آزمونم درسته، که اینا کنار هم چی میشه؟ چیزی که تو دنبالشی، درصد کروکیم رشد میکنه. فقط همین. تا زمانی که بشینی قصه بخوری، ساعت مطالعات زیاد نباشه، آزمونات تحلیل نشه و روند دیدار نباشه، هیچ اتفاقی نمیفته. همینجوری همینجوری تو گل آهو تو برف گیری. حتی روند خوندن ها رو بهت گفتم، درسایی که کلاس داری با نکته و تست، درسایی که کلاس نداری در طول سال اگر دی ان نوشتی همونو بخون، تست بزن. اگر دی ان نداری، بهترین منبع برای جمع بندی کتاب های جمع بندی خیلی سبزه. یا لقمه مهرما، هیچ فرقی نداره، واقعا فرق نداره، همه رو هم همه رو هم نوشته، یعنی جبلکی نداشته باشه. مشاوره به دانش آموزش گفته که برو زرد عمومی قلمچی بگیر، اون سوالات عمومیش بهتر از دور دنیا در 4 ساعت عمومی گاجه. دکتر، پروفسور، بغرات، دغرات، عتیل، له، مشاورنما، اسکل، سوال کنکور با سوال کنکور یکیه، فرق نداره، انتشاراتشون فرق داره، میتونستی بگی پاسخ تشییعاشون نسبت به هم متفاوته. سوال کنکور که یکیه، اسکل مثلا سوال کنکور 98 در گاج یه چیز دیگه ای نبوده، 98 در قلم چیه چیز دیگه ای باشه. ای خدا. بله امیر رضا، هر آزمونی الان بنویسید خوبه، همین سنجش بی کیفیت در بوداغون، همین این کلی نکته داره، از دلش نکته میکشیم بیرون. ما از الان به بعد هر آزمون آزمایشی رو استقبال میکنیم ازش، قلمچی، گاج، گزینه 2، حتی که نمیشه گفت سنجش هم آره، ولی همه اینا زیر سایه کروکی کنکورن دیگه. الان دیگه همتون به این نتیجه رسیدید، خدا رو شکر. جدا برم شروع کنم یه مجموعه آزمونی رو اندازی بکنم تو کشورها، جدی. آه موافقی؟ یه مجموعه آزمونی بزنم از سهیل دانش، آزمون خفن همه جمع کنم. همین الان توضیح دادم، همین الان از من پرسیده که کدوم کتاب جامعه برای آزمونهای سال گذشته خوبه. ول کن کنکورو تو، تو ول کن با مسئولیت من. آفرین. ببین چقدر بعضیاتون، آفرین حال کردم، چقدر بعضیاتون عاقلید. تو کروکی
تمام سوالهای کنکورهای سالهای اخیر، تمام تستای کنکورهای سالهای اخیر، تمام تستای تعلیفی به درد بخور، تستایی که حالا این بر اومد معلم ها زحمت کشیدن بهمون دادن نکته و تر، همه هست تو کروکی. تو کروکی رو که میزنی همه چیز رو پوشش میده، تو رو جون هر کی دوست داری کروکی رو بزن تحلیل کن دیگه، نمیدونم چی. ای خدا این همه ما رتبه داشتیم، دونه دونه یارو داره میاد میگه بابا برو کروکی رو بزن دیگه، برو کروکی رو بزن دیگه، چی بگیم دیگه؟ خب بچه ببین چه اتفاقی داره میفته. تو آزمون کروکی اینو الان دارم میگم که هی نپرسی، با خیال راحت بری فقط کروکی رو تحلیل بکنی. هم تو آزمون کروکی، تو فرایند آزمون‌های کروکی، اولین اتفاقی که داره میفته اینه که ما آزمون‌هایی که داریم میگیریم سطح سختیشون طوریه که اگر تو رو این به تسلط برسی کنکور سراسری رو پرپر میکنی، پرپر میکنی کنکور سراسری رو. عاطف رئیسی همین الان توضیح دادم، اگر نکته و تستت عقب افتاده آفلاین داری، اگر در حد یکی دو جلسه است برو از همون جایی که عقب افتادی ببین بیا جلو، اگر بیشتر حذف اون تیکه حذف، مثلا آقا معلم فیزیک مثال میزنم الکتریسیته ساکن رو درس داده توی سه جلسه دو جلسه من اصلا نرسیدم باید کلی هم تست بزنم، حذف الکتریسیته ساکن از کنکور تو حذف. ببین یه مشکل بزرگی که دارید خیلی از شما مغزتون تنبل شده، همش این کارم من کردم، یه اشتباه با من بوده، چون من همش اومدم واسه تو برنامه جبران گذاشتم در طول سال، بعد تو تایی دلت قرص بوده اگه باز نتونستم یه تایم دیگه است، تنبل شده مغزت. کروکی کنکور آخرین فرصته، اگه الان چیزی جا افتادی دیگه ولش کن و دیگه نری سراغشو. ببین یه بار دیگه حرفمو بزنم، اگه کلاس نکته و تست عقب افتادی در حد یه جلسه یا دو جلسه است که بهت فشارم نمیاره، مثلا یه دونه شیمی عقب افتادم یه دونه زیست عقب افتادم، اینشو دو جلسه اینو میتونی برسونی، برو آفلاین ببین خودتو برسون، ولی اگر بیشتر از اینا اونو حذف کن. آقا من دو جلسه شیمیمو اصلا نرسیدم، یه فصل مثلا یک دوازدهمو گفته من اصلا نرسیدم، چیکار کنم؟ حذف کنکور اونو ول کن دیگه نمیرسی. ببین معلم‌ها خیلی بدشون میاد از این حرف، چون دوست دارن درس خودشون رو تو بزنن، ولی ما تایم نداریم، ما همه درس‌ها رو داریم میبینیم، معلم فقط درس خودش رو داره میبینه. انشالله که متوجه شده باشید. خب این تا اینجا ما عمومیامون پلکانی داره رشد میکنه، 10 تا 15 تا این هفته، 20 تا هفته بعد 25 تا دیگه 25 تا میمونه. تخصصیمون هم همینجور، هر درسی 5 تا 5 تا داره اضافه میشه، تو هر هفته رسید به استانداردش دیگه همین میمونه، یعنی از هفته پنجم به بعد تو هر روز تقریبا آزمون جامعه داری میدی. قابل توجه اون دوستای مشاور نمایی که میگن آقا ما 10 تا آزمون جامعه بچه‌مون میگیریم، 20 تا آزمون جامعه میگیریم، برادر جان ما روزانه داریم آزمون جامعه میگیریم میایم جلو. پس بچه‌ها اگه فقط بچسبید به این تستا کافیه، حالا اینکه تعدادش چقدر هم الان بهتون میگم، کف میکنید. اینش درساتم من دارم جابجا پی میذارم، جابجا میکنم. چرا؟ چون میخوام به این نقطه برسیم، مخصوصا توی عمومی ها. تو رو خدا، تو رو خدا برو کارگاه های سوات رو ببین که گذاشتیم روی سایت کلاسینو. امروز تو سنجش کیا با سوات تست زدن و چطور بود؟ نه دین دیگه نمیخوام بنویسید، مخصوصا بچه‌ای که جدید اومدن تو سیستم. همین آزمونایی که میرید یه دفترچه درست کنید، دین آزمون کلا هر نکته‌ای، مثلا نکات فارسی آزمونای کروکی، نکات دینی آزمونای کروکی، اینجوری سوالای چرت و پرت جواب نمیدم امیر حسین. به نظر شما 1402 چه میشود؟ همان میشود که قبلا قرار بود بشود. ایول خدای شکرت، خدای شکرت که سواد داره میتره کنه و چقدر داره رومون تقلب میکنه این روش سواد. و کاش دوستان از مشاور نما این کار میکنید بگید حداقل از کجا اومده. سواد پایان نامه ارشد من بودش. ایول خدا رو شکر، خدا رو شکر. خب این تا اینجا و ما زمان بندیمون نزدیک به استاندارد کنکوره. چرا؟ چون من زمان تو رو دارم کمتر برات در نظر میگیرم، یعنی تست سخت‌تر، زمان نسبت به کنکور کمتر. این فشاری که الان بهت میاد باعث میشه روز کنکور سراسری سرعتت و
دقتت زیاد بشه. حالا فهمیدید اینکه فوش میدید به من زمانش چرا انقدر کمه، سطح تست انقدر بالاست؟ به خاطر اینکه میخوام با این فشاره سرعت و دقتت رو بیارم بالا. بچه همه متوجه شدید کامل دیگه؟ خب خدا رو شکر. حل، بریم جلو. ما گفتیم تو روال برنامه‌مون دو تا کار میکنیم. تو هر درس اگه نکته و تست میرید با کلاستون، اگه نکته و تست نمیرید با برنامه کروکی پادگان میاد. من همینا رو دارم میارم جلو که به این نقطه خیلی مهم برسونم، تا قراره یه چیز خیلی خیلی مهم و الان متوجه بشه. خب ما یه داستان خیلی مهم هم داریم. برای دروسی که کلاس نکته و تست نمیرید باید تابع برنامه من باشید. من برنامه‌مو طوری آوردم جلو که 12 رو ببندم با خیال راحت بریم سراغ پایه‌ها. 12 میبندم که هم تستیش تموم بشه، هم امتحان نهایی واسه بچه‌ها بسته بشه. اما ما ضریب رشدمون تو هر درس در هر هفته چقدره؟ یعنی الان 2 گذشته ما چقدر رشد کردیم؟ ما تقریبا هفته‌ای 13% داریم رشد میکنیم تو هر درس. یعنی تا حالا 26% هر درس رو بردیم جلو. چرا من میگم 20% نمیگم 26%؟ چون چند هفته دیگه دوباره یه تایم کوتاهی ایجاد میکنم برای اینکه اون قسمت هایی که هفته اول و دوم بوده مرور بشه. گرفتی چی شد؟ تو دل مرور دارم مرور میکنم. یعنی این برنامه، برنامه جمع‌بندی و جبران عقب افتادگیه که من دوباره براش برنامه جمع‌بندی و جبران عقب افتادگی ایجاد میکنم. یعنی الان دارم ترکیب توابع به درس میدم. آریان ایدری کو، من الان دارم اف او جی ایکس رو واسه تو چامینه. این یک برنامه جمع‌بندی است که در دلش یک برنامه جمع‌بندی دیگر قرار میگیرد. یعنی احساس میکنم این روندی که دارم میرم جلو، مثلا شب کنکور یه برنامه جمع‌بندی برای جبران عقب افتادگی های برنامه جمع‌بندی قبلی که برای جبران عقب افتادگی های برنامه جمع‌بندی قبلی بود که اونم برای جبران عقب افتادگی ابزار آموزشی بود ایجاد کنم. و اگر کسی واقعا به واسطه این برنامه نتیجه نگیرد، جا خالی است، جا خالی رو خودتون پر کنید. چرا امروز تختتون اینجوریه بابا؟ الله به خدا با این نوناش. آقا شیشتونگ اینجا باشید بچه. این خیلی مهم، این خیلی مهمه، این خیلی مهمه، این خیلی مهمه. پیروزا اینقدر دلم سوخی که بچه ها زنگ زده با بابای پشتیبانی داشت صحبت میکرد. بچه ها ما سیستممون، تو وقتی با پشتیبانی صحبت میکنی من میتونم بیام رو خط ببینم چی داری میگی و بشنوم. یه موقعی این کارو میکنم، خدای منو ببخش، ولی خیلی حال میده. خیلی جالب بود دختره. حالا الانم هستی تو کلاس ولی میگم دیگه، ببخش چون اینجام رسیده بود باید بگم. میگفت من خیلی تلاش میکنم بفهمم آقای ذوالفقاری توضیح میده چی میگه. یعنی ببین تو دیگه چی هستی، ببین دیگه تو چی هستی. خودم یه موقعی از اینکه این چیزا رو اینجا دوباره تکرار میکنم، دونه دونه شماره به شماره ریز ریز میگم، خسته میشم به خود. خیلی تلاش میکنم بفهمم چی میگه ولی نمیفهم. اینا رقیباتن ها، اینا رقیباتن. خب اینجا باش آقا، برم پول بدم کنکوریون بخرم یا برم زرد قلم چی بگیرم یا دور دنیا در 4 رو بگیرم یا برم دفترچه‌ی سنجش گزینه دو گاج و قلم چی رو بگیرم یا کتاب نمیدونم نکات طلایی فلان رو بگیرم یا مجموعه جمع‌بندی النکت و فلمکت مثلا آقای فلانی. آقا بریز دور اینا. شما بهترین گزینه برای جمع‌بندیت این 3 این 3 کنار هم، این 3 کنار هم دیگه به هر خط دفاعی نفوذ میکنن. یعنی تو اگر عقلت برسه و تمام انرژی تو بذاری کروکی کنکور رو بزنی، کروکی کنکور رو و با چی بنویسم اینجا؟ با چه رنگی؟ سفید هم بنویسه. هیچی نمی نویسه.
عقلت برسه کروکی کنکورو بزنی و بعدش دونه دونه تستاشو یک یکشو تحلیل کنی و پشت سر این بری تو تایم اضافه بیارتیو بزنی و اگر وقت داشتی به نوستراداموس یه سری بزنی به خدا که رتبه ای، چون قشنگ همه چیز اینجا پشت سر هم کامل تکمیله، مثل تیم ملی فوتبال ایران در جام جهانی 98. یعنی علی دایی رو داره، غزال تیزپای فوتبال خدا داد و داره، کریم هم پشت ستاشون دوتاشون وایساده. یعنی خیالت راحت، خدا وکیلی اون بهترین تیم ملی فوتبال ما بود. حالا کاری ندارم بقیه تیمای جهان چجوری بودن، اون دوره خیلی طلایی بود. این ستا که کنار هم بودن، آبد زدم تو دروازه دیگه، اصلا عالی بود همه چی، عالی. فقط این موقعی گاف میدادن سیلوستونی محمدی رو میبردن که اونم دو سه بار مصدوم شد، خدا رو شکر گذاشتنش کنار. این ستا کنار هم بهترین اتفاقو میسازن. شما این ستا رو کنار هم داشته باش، حل دیگه هیچ موزل و مشکلی نداریم. باز گفتیم سه تا برادر زینب منصوری نمیشه تبعیض جنسیتی نداشته باشه. من خیلی با تیم فوتبال خواهران خب ارتباطی ندارم که بدونم چه مثالی باید بزنم اونجا باشد، هرچی تو صلاح میدونی من اونو بگم. اونجا تیم مختلط هم نداریم که. خدا نمره تاریخ در رتبه تأثیر داره یا نه؟ عالی، عالی، عالی. با مسئولیت من برو یک فنجون اسید غرغره کن تو. میره اون دنیا رو هم بگم میکش. چهار تا سوال میپرسه، هرچی فرشته و مرشته است بالشون میریزه. خب حالا برای اینکه بفهمیم داستانمون چیه، میخوایم یه کوچولو شیطنت بکنیم، بریم رو بودجه بندی. نه جدیان، میگن شما رو میخوان اذیت کنن اینا رو میپرسن. نه جدیه، من اینا رو میشناسم، بعضیاشون واقعا این سوالو. این همونیه که مثلا میگفت ناظممون گفته اگه انضباطت خوب نباشه نمیتونی بری دانشگاه. یعنی مثلا تو یک شدی تو کنکور، بعد رفتی پزشکی دانشگاه تهران، از دانشگاه تهران زنگ میزنن به ناظم مدرسه‌ت. خب سلام خان مارکولایی، این دختر گل ما زینب اومده اینجا، رتبه‌ش هم یک شده کنکور سراسری، شرط انضباطیش تو مدرسه چجوری بوده، ما اینو ثبت نام کنیم یا نه؟ بعد خان مارکولایی ناظم مدرسه مثلا میگه نه، گاهن بعضی اوقات موهاش از بغل مقنعه میزده بیرون ننویسیدش، یا دو سه بار تو روی من وایس و پشتم شکلک در آورد و نمینویسه. رتبه یک و همینج به خاطر انضباط نمینویسه. خب بریم شروع کنیم. بچه ها بودجه بندی حدودی کنکور سراسری این چند سال اخیر رو میخوام یک مقداری رو شیطنت کنیم، ببینیم تو کروکی کنکور چه اتفاقی میفته. یه نگاهی بندازیم. بچه ها نگاه کنید، برای هر درس حدود تستایی که تو کنکور سراسری اومده، ببین باز میگم حدود کم و زیادش و اینا رو، حدوده اینا یه اوریجی از اون چیزی که اتفاق افتاده، سعی کنیم نرمالش کنیم بیاریم اینجا. حدود تستا رو من اینجا آوردم، یه نگاهی بهشون بندازید. بچه ها هیچی نگید، فقط یه نگاهی بهش بندازید. هیچی نگو دمت گرم، فقط یه نگاه بنداز به این جدول. معصوم مدیرتون فهمیدی؟ حالا نمیگم دقیقا تو تغذیهش چی خورده، ولی خب بچه ها درصدا رو دیدید؟ تلتستا رو دیدید؟
قشنگ دیدی چه اتفاقی افتاده؟ حالا نگاه کن، حالا با من بیا جلو، حالا بیا جلو ببینیم چه خبره. هستن حالا با من بیا جلو ببین، ما هفته به هفته تو کروکی داریم رشد میکنیم، میایم جلو هفته به هفته، چه عمومی چه تخصصی، داریم بر مبنای این تعداد تست هایی که وجود داره. حالا من تجربی و بیشتر تو دروس تخصصی الان دارم مثال میزنم، چون واقعا ریاضی و انسانی کار خاصی ندارن که انجام بدن، یک دو سه تموم کارشون نتیجه رو میگیرن. هفته به هفته ما داریم بر مبنای تعداد تست های این فصل ها، بر اساس اهمیت و اولویتی که دارن، برنامه تو رو میاریم جلو، چه توی تخصصی ها چه توی عمومی ها این اتفاق داره میفته. مثلا ما توی ادبیات تو دو هفته اول خودمون رو بستیم به آرایه ادبی که حدوداً 4-5 یا 6 تا تست قراره داشته باشه. پس ما الان در بدترین حالت حتی 6 تا تست در نظر بگیریم، 4-6 تا 24% توی آرای ادبی پیشرفت کردیم، اومدیم جلو. در بدترین حالت که از دید من 5 تا تست میخواد بیاد و میشه 20%. خب پس ببین، ما خیلی فرصت داریم برای اینکه از اینجای کار به بعد اضافه شیم و کارمون رو درست انجام بدیم. حتی اگر تو الان بد بودیم، ما فقط 20% ادبیات از دست دادیم، عملا 80% ماجرا هنوز باقی مونده. با توجه به اینکه آقای ذوالفقاری گفت بریم جلو، من آروم آروم همه این چیزاییو که اوایل گفتم، یعنی هفته اول دوم گفتم، مرور میکنم و جنبندی میکنم دوباره از اول. بچه فهمیدی چی شد؟ حالا چی کار بکنیم؟ چی کار بکنیم که بتونیم از الان به بعد نتیجه خوب بگیریم و نتیجه ایدئال داشته باشیم؟ تو فقط کافیه با من همراه باشی. چرا این حرفو میزنم؟ بچه تعداد تست ها رو نگاه بکنید. این که مثلا میگم توی زبان لغت 8 تا تست وکب داریم، که البته کلوز و ریدینگمون هم به واسطه همین لغته. باور کن وکبت خوب باشه، این 4 تا تست گرامر هم میتونی بزنی. بچه‌ها دین و زندگیمون رو نگاه کن، ما عملاً این هفته هم رد بکنیم، ما دین و زندگی 12ممون رو بستیم رفته پی کارش. 4 هفته یعنی 28-30% ماجرا رو بستیم تمومش کردیم رفته پی کارش. پس ما خیلی فرصت داریم از الان به بعد که حتی اگر افتضاح بودیم، کارمون رو جمع بکنیم فصل به فصل و درس به درس. قشنگ مشخص اتفاقهایی که تو این مدت افتاد. حالا نگاه کن ببین من دارم چیکار میکنم. بچه ها شیشتونگ اینجا، این برنامه هفتگی بودش که ما سپری کردیم و میخوایم سپری کنیم بیایم جلو از الان به بعد. نگاه کن داستان چیه بچه ها، نگاه کنید داستان چیه که قشنگ متوجه بشید روند چیه و چه اتفاقی داره میفته. ما توی برنامه‌ای که داشتیم هفته اولمون سپری شد، در حالی که توی فارسی آرایه‌ها، تو عربی درس 1 و 2 12، دینی درس 1 2 3 4 و زبانم که خب حالا روند ترکیبی داشت. هفته دوم آرایه‌ها کلن بسته شد، ما دیگه با آرایه فعلا کاری نداریم. عربی درس 1 2 و 3 و 4 تموم شد، 12 یعنی عربی 12ممون تعطیل شد، تموم شد. باز میذاریمش حالا میگم چجوری. فعلا تا اینجا این اتفاق افتاد و دین و زندگی عملا با برنامه‌ای که توی هفته سوم داریم میره به سمت و سویی که دیگه تموم بشه و باش کاری نداشته باشیم. زبان انگلیسیمون هم که خب اتفاقای خوبی داره واسش میفته، یعنی عملا زبان انگلیسیمون هم این هفته ورود بکنیم دیگه سرتای قضیه هم میاد و 12ممش میره پی کارش و دیگه کاری نداریم. خب ببین چه اتفاقی داره اینجا میفته. ما تو هفته جدید با این قسمت‌هایی که مد نظرمون هست و می‌خوایم بخونیم بیایم جلو، عملاً 80-90% و تو بعضی از درس‌ها 100% 12ام بسته میشه. ما می‌دونیم از 12ام تو کنکور سراسری حدوداً 50% سوال میاد. حتی اگر یه نفر نخواد با من قبلیا رو مرور کنه، از اول بخونه، بگی آقا من از اینجای کار به بعد میخوام با تو بیام جلو، از الان به بعد به من بگو چه خبره، از الان به بعد فقط بخونم چه اتفاقی میفته، شما در بدترین حالت تو هر درسی 50-60% از الان به بعد فرصت داری درست بیاری تو کنکور. از هفته سوم به بعد، هنوز هفته سوم حساب نکنم، هفته سوم بخوام حساب بکنم، شما حدود 75% فرصت داری الان، 75-80% فرصت داری. گرفتی چی شد؟ پس آقا کل ماجرایی که من تا الان داشتم حدود 20-30% بوده و رد شده و رفته. خیلی تایم دارم
گرفتی داستان چی شد؟ حالا واسه اینکه دقیقاً درک کنی من دارم چی کار میکنم اینو بهت میگم. بچه ها یه لحظه با من همراه باشید اینجا رو ببینید که متوجه ماجرا بشید. ما گفتیم هر هفته حدوداً 13% تو هر درسی پیشرفت خواهیم داشت. این دو هفته ای که رد شد 26%. این هفته سوم رد کنیم 39%. هفته چهارم رد بکنیم به نقطه ای میرسیم که به توازن 50-50 میرسه کل کنکورمون. چرا دارم این حرفو میزنم؟ 12 از هفته چهارم به بعد، یعنی با شروع هفته پنجم، میافتن توی امتحانای نهایی. ما 12 تموم میکنیم و شما میافتید تو امتحانای نهایی. بچه ها فهمیدی چی شد؟ 12 تموم میکنیم، شما میافتید تو امتحانای نهایی. دو تا اتفاق جذاب میفته. با شروع امتحانای نهایی، تو برای هر امتحان نهایی طبق روشی که بهت یاد میدم یه بار دیگه 12 خیلی ریز مرور میکنی و در کنارش هم شروع میکنی به پایه خوانی با برنامه‌ای که من میدم. سرعت برنامه من از هفته چهارم به بعد آروم آروم کم میشه، چون پایه‌هایی رو میخوایم بخونیم که سرعت عملمون توش خیلی زیاده، پس حجم کارمون میاد پایین‌تر. تو با فراغ بال و آرامش میتونی کارو جمع بکنی. اصل داستان، فشار اصلی داستان توی 4 هفته اوله که ما نصفش رو رفتیم تا الان، پس موزلی نداریم رفیق. حتی اگه الان میخوای اضافه شی و جمع بندی بکنی، تا الان 26% ما جمع کردیم، حدود 26 یکم کمتر، 25%، 75% ماجرا باقیه، 75-80%، چون توی بعضی از درس‌ها این واقعا هنوز به مرز 15-20% هم نرسیده. بچه متوجه شدید؟ همه الان فهمیدید داستان چی شد کامل کامل؟ خب حل ما شدیدن یه نسکافه الان. خب این روند عمومی ها بود. بچه تو تخصصی هم همین اتفاق داره میفته، همین رونده، فقط با این تفاوت که ما زمینم شروع کردیم، فصل به فصل ریز به ریز میخواییم بیایم جلو برای داروسازامون و بقیه درس هم که تکلیف معلومه دیگه، انشالله به یاری حق همه جمعه دیگه، همه بسته میشه. عملا شیمیو نگاه کن، هفته دیگهش هم بیاد 12 دیگه جمع میشه، بعد دوباره میریم توی روند مرور قرار. نه محمد میرزایی میپرسه برای مامایی هم زمین رو بخونم یا نه. تو همینجوری قبولی محمد، تو همینجوری بردم سازمان سنجش همینجوری میبرنه تو. زمین فقط برای داروه بچه ها. حله حله، فکر کنم همه متوجه شدن. سوالا رو واقعا پسرام میتونم مامایی بخونن. بریم ادامه داستان. بعضیاتون آزمون الهیید برای من، قشنگ معلومه ها. یعنی خب آقا ما تو آزمون های کروکی بالاترین سطح سوال رو داریم، تعداد تستامون هم داره تدریجی زیاد میشه. فقط یه چیزی ازت میخوام، فقط یه چیزی رو باید درک بکنی. تو زمانی میتونی توی کروکی کنکور نتیجه خوب بگیری که پشبند آزمون دادن، چون خود آزمون دادن از نظر من دودی که برات داره نهایتا 10%. دمت گرم، دست درد نکن. 90% فقط تحلیل است که یاد بگیری، پاسخنامه رو ببلعه، ببلعه پاسخنامه رو، ببلعه، نذار چیزی ازش باقی بمونه. بعد هر آزمون دی ان او اف ام تو قشنگ شکل بده. هر چیزی رو متوجه نشدی، هر قسمتی رو نفهمیدی، ببر تو اف ام.
حتی شده برو معلم بگیر که اون موزل رو برطرف کنه، یا اگر نفهمیدی اون قسمت رو حذف کنی از تو کنکور. فهمیدی؟ اف ام برای این نیست که تو همه موزلات و مشکلاتت رو بیای بریزی توش، بعد هر از چنگایی بهش نگاه کنی، اونم به تو نگاه کنه و هیچ اتفاقی بینتون نیفته. اف ام برای اینه که مشکلات رو شناسایی کنی، بریزی اینجا، بری از یک معلم کمک بگیری، با مشورت اون به این نتیجه برسی اون قسمت رو بخونی، رفع اشکال کنی یا حذفش کنی. سوال در مورد رشته ها میپرس، صنایع بهتری یا کامپیوتر؟ تستای کروکی هم توضیح دادم، اینو دارم میگم خیالتون راحت شه با آرامش برسید. تستای آزمون‌های آزمایشی، کنکور سراسری، سوالات تلفی، بچا هر جنبنده‌ای رو کره زمین سوال طرح می‌کنه باحال بوده آوردیم تو کروکی کنکور، خلاص. یعنی دیگه بهش فکر نکن. خب اما این سواته که من هی دارم میگم مهمه مهمه مهمه، این سوات که هی دارم تکرار می‌کنم، هر هفته جمعه ما یک آزمون جامع داریم. بچه های تره وی آی پی که همینجوری تا آخرش آزمون جامعه دارن با ما، بچه های تره نخبگان دو مدل آزمون دیگه هم دارن به صورت جامعه، سه مدل آزمون روزانه دیگه هم دارن که فردا شروع میشه متوجه میشه. بچه های پروفشنال دو تا جمعه اول آزمون جامعه داشتن، بچه های تره تی ان تی و اسمارت یه دونه آزمون جامعه مهمونشون کردیم، الان هر جمعه باید یک آزمون داشته باشن. حالا این آزمون چی میتونه باشه؟ یا آزمون‌های آزمایشی مثل قلمچی و سنجش، یا حالا اینجا اگه اونا رو دسترسی نداری بنا به هر دلیلی ثبت نام نکردی اینا، یه کتاب آزمون جامعه بگیر که تو این کتابایی که تو بازاره کنکوریوم وی آی پی بهترین گزینه است، چون شکل و شمایلش حداقل شبیه کنکور سراسریه، سه دفترچه و پاسخ برگ جدا و این داستانا. بچه خیلی واضح گفتم، فهمیدید؟ پس بچه های وی آی پی کنکوریوم مهرماه میخوان؟ نه، چون آزمون دارن. بچه های پروفشنال چی؟ اگر قلمچی و سنجش ثبت نام کردن، هر جمعه تقریبا یه دونه آزمون دارن، نمیخواد اینو بخرن. اگر ثبت نام نکردن چی؟ برن اینو بخرن. بچه های تی ان تی و اسمارت هم همینجور، اگه سنجش و قلمچی ثبت نام کردن نمیخواد اینو بخرن، اگه ثبت نام نکردن چی؟ میخواد اینو بخرن. هله؟ مرسی سارا فجری فرجی فرجی. هر هفته در روز جمعه با تکنیک سوات، خواهر من برادر من، اگر آزمونت بدون سواته میری برای سال بعدا، باید با تکنیک سوات آزمون بدی که برات قشنگ اون صحبت هایی که در مورد سرعت عمل دقت کردم جا بیفته. اگه با سوات آزمون ندی میری برای سال بعدا، آزمون میدی با سوات، بعد آزمون تحلیل میکنی دی ان اف ام. در صورت وجود آزمون آزمایشی، قلمچی، سنجش، گزینه دو یا هر چی، به سراغ آزمون آزمایشی رفت، اون رو با دقت بررسی میکنیم. در غیر این صورت آزمون جامعه کروکی کنکور، این برای وی آی پی هاست. برای پروفشنال ها، اسمارت ها و تی ان تی ها که آزمون جامعه جمعه رو مثل وی آی پی ندارن، گفتم چی کار بکنی. آزمون آزمایشی داری، اون نداری، کنکوریوم وی آی پی. حالا این سواته به چه دردمون میخوره؟ چرا اینقدر در مورد این سوات هی صحبت میکنید؟ میگید آقا با سوات باید آزمون بدی، طبق اون روال حتما باید باشه و این داستانها. حتما یه ماجرایی هست دیگه. بهم بگو که دقیقا داستان چیه. بریم ببینیم این سوات قضیهش چیه. نه به درد نمیخوره کامران جان، به درد آزمون جامعه سه روزی بار من میگم، هرچی نیاز شد من میگم، الان اون به دردمون نمیخوره. نه ثبت نام میکنی نه چیزی میخری، نیاز شد من میگم، من. بعد یه خواهشی هم دارم بچه ها، کروکی کنکور مخصوصا عمومی های صبح چارتا رو با هم بزنید، چارتا رو همون لحظه صبح با هم بزنید طبق اون تعرفه ای که داریم.
بچه اینا مونده، باز روند سوالاتمون رو باید ادامه بدیم بیایم جلو. اما قبلش یه استراحت کوچولو، یه استراحت خیلی کوچولو تا ساعت 3 داشته باشیم. پست آخر اینستایی که گذاشتم بودو برو سریع نگاه کن، این آدم با این شرایط پزشکی قبول شده، دانش آموزی که همتون هم فکر کنم میشناسیدش. یه سری مطالبم تو کپشن نوشتیم که برای اولین بار این اتفاق داره میفته. برو منفجر کن پستو، با دقت ببین چی میگه، مثلا در مورد جنبندی یکم بزن جلو، چون مدت زمانی زیاده بعد از کلاس باید ببینی. تا 3 سری نگاه کن، چون از الان به بعد سواتو میخوام بگم، ببین چی میگه در مورد سوات، باید چی کار کنی واسه آزمون جنبندی. کپشن پستم هم لطفاً بخون. یه زنگ تفریح کوچولو تا ساعت 3 منفجر میکنی پستو. بدو ببینم.
اوکی. خب بچه همه اینجا همه هستن؟ بودو بیا بالا ببینم همه هستن؟ بگید همه ی دوستای کنکوریتون اون پستو ببینن، خیلی مهمه، مثلا باسه اون دسته از آدمایی که ناامیدن که تعدادشون هم بعد تو فراوونه و احساس میکنن که این جنبندیه واسه کسایی که 100% همه چیزو خوندن. نه اینجوری واقعا نیست. برید ببینید محشید چی میگه. این روند جنبندی آخر مهمه. 80% کار الانه. هر چی از اول تیرتال خوندی 20% بوده. الان درست جمع نکنی ماجرا رو، حتی اگر تو بعضی از درس ها زیر خط فرق هستی میتونه اتفاق خوب واسه بیفته. درست جمع نکنی تمومه. 100 هم خونده باشی الان میمونی. آزمونای سوات، آزمون‌های سوات آخر هفته به کارمون میاد. اگر یک سری از روند درست رو تو اونا پیدا کنیم، یعنی فقط صرفا نری یا آزمون بزنی بیای و آزمون دادم، نه ببین ما آزمون میدیم ازش یه چیزی آیدمون بشه دیگه، یه دوزار دهشه کاسب بشیم دیگه. اولین داستان اینه، اگه میخوای تو سوات اتفاق خوبی واسه بیفته، باید طبق همون فرایند تکنیکی که خودم گفتم انجام بدی کارو، بیای چلو. یعنی اون ترتیب زمانی رو رعایت کنی، تیک دایره ضرب دره رو رعایت کنی، واقعا طبق همون فرمول بیای. دو، این کارا که انجام میشه سرعت و دقت با هم رشد میکنه. یه موقع یه نفر خیلی دقتش بالاست ولی کنده، این به دردمون نمیخوره. یه موقع یک نفر خیلی سرعت داره ولی اصلا دقت نداره، اینم بده. ما سرعتو در کنار کیفیت یعنی دقت با هم میخوام. این دو تا وقتی مچ شد با هم دیگه تو رتبه میشی، چون تو اون بازه زمانی کارو میبندی، درستم میبندی. استوات مهارت تستنیمونو میبره بالا. یعنی چی؟ یعنی بهمون یاد میده سراغ چی بریم، بهمون یاد میده از چی دوری کنیم. و بعد از آزمون تحلیل درست پاسخنامه است که واقعیت ما رو بهمون میگه و میتونیم از الان به بعد تصمیم گیری کنیم، درست رفتار بکنیم. عملا همه اینا کنار هم دیگه واقعا یه سطح درستی از ما به خودمون ارائه میده که تکلیفمون معلوم بشه. این خیلی مهمه ها، یعنی واقعا بدونیم باید چی کار بکنیم، باید بدونیم چه اتفاقی باید بیفته که از الان به بعد یه نتیجه خوب بگیریم. موقعی که دارید آزمون جامع میزنی قاعدتاً مطالبی هست که الان نخوندی، مرور نکردیم، خوندی مرور نکردی، یا اصلا حذفش کرده بودی قبلا نخوندی الان شاید بخونی. هر دو مدل تست، چه مطالب خونده شده چه مطالب نخونده شده، در قالب آزمون جامع است. یاد بگیر که ما با سوات میایم جلو که دقیقاً تست ها رو بشناسیم و همین اینه که کارو قشنگ میکنه که بدونیم سراغ چی بریم و از چی دوری گزینیم. کامل تقسیم بندی تستا رو گفتم، تیک و دایره و ضرب در. و بعد از هر آزمونم که دی ان اف ام رو باید کامل داشته باشیم و شما اینو میدونید. آقا این چند تا نکته کوچولو رو هم رعایت کن که توی این بازه زمانی بتونیم خیلی خوب و ایدئال رفتار کنیم. اون دسته از بچه‌هایی که حجم نکته و تستاشون زیاده، منو ببین، سعی کن طوری بیای جلو که روزانه بیشتر از 6 ساعت نری سر وقت کلاس. آقا من یه روز 12 ساعت آنلاین کلاس دارم، تقسیمش کن، آفلاینش کن، بعضی قسمت‌ها رو پخش کن در طول هفته. اگر تو یاد بگیری همه یه کلاساتو در طول روزهای هفته پخش کنی و نهایتاً بشه 6 ساعت، قطعاً هم کیفیت کارت میره بالا، یعنی با دقت سر اون کلاس میشینی و یاد میگیری، هم سرعت عملت میره بالا، یعنی خستگی نمیاد سراغ دیگه خمیازه بکشی و نفهمی معلم داره چی میگه. از دید من بهترین زمانم ساعت 6 تا 12 شب برای دیدن کلاس ها، عملا تایم مرده ایه که تو استفاده دیگه ازش نمیتونی ببری. در طول روز میتونی خوب بخونی، تو این تایم میتونی خوب بذاری برای کلاس ها. بچه ها این خیلی مهمه ها، این خیلی مهمه، اینو دقت کن. همزمانی با معلمتو بیار جلو. بازم تکرار میکنم، اگر از نکته و تستی عقب افتادی در حد یه جلسه دو جلسه برو آفلاین ببین جمعش کن، اگه بیشتره رهاش کن اون قسمت ها رو، از الان به بعد با معلم بیا جلو. این خیلی مهمه.
و نکته آخر که داره خیلی ها رو بدبخت میکنه، ضعیف کشی نکنی و نکنه تایم یک درس رو اختصاص بدی به یک درس دیگه که احساس میکنی خیلی برات مهمتره و توش خیلی ضعف داری، بعد از این یکی درس بمونی به فنا بری. آقا تعجبی هم زیست، هی زیست میخونم نمیتونم بزنم تست، اوزام خراب اصلا نمیفهم، ولی هی واسش تایم میذارم، تایم دینیمو زدم، تایم فارسیمو زدم، تایم شیمیمو زدم، تایم ریاضیمو زدم، تایم اون رشدش آروم آروم قطره چکونیه. 15 درصدم بعد از 2 هفته تازه شده 18 درصد، ولی اینا که رو محور 60 بوده همه خوابیده رو 25 درصد. خودتو به فنا دادی، ضعیف کشی نکن. هر درسی سر جای خودش قرار میگیره، هر درسی روال خودشو باید داشته باشه، این خیلی اهمیت داره، اینو باید درک کنی. من فکر کنم تو تمام این مدت هر چیو گفتم عمل کردم، هر چیو گفتم عمل کردم و حتی خیلی جاها بیشتر از اون چیزی که میبایست انجام دادم که گردن خودم دوست داشتم این کارو کنم، ولی فقط یه انتظار از تو دارم، من بیشتر از اون چیزی که در توانت نمیخوام صد خودتو بزن. آقا من به عنوان مشاور تو صد خودم رو گذاشتم دیگه، خدا وکیلی تعداد آزمون رو نگاه کن، تعداد تست رو نگاه کن، رباله بر آقا صد خودتو بزن. یه جوری بشه از وجدان نگیری. ببین من هر سال که تموم میشه یه روز خلوت میکنم، میشینم به این فکر میکنم که چه کاری نکردم که عذاب وجدان بگیرم، برم زنگ بزنم به اون دانش آموزه بگم ببین مخلصتم، نوکرتم، من فلان کارو برات نکردم، حلال کن فلان بیسار این چیزا، هر چی تو میگی. چیزی واقعا تا الان خدا رو صد هزار مرتبه شکر چیزی پیدا نکردم. یه جوری رفتار کن که سال کنکورت که تموم شد با خودت که خلوت میکنی عذاب وجدان نیاد سراغ تو، بگی آقا من صدمو گذاشتم، حالا همین بود دیگه، من توانم همین بود، مغزم همین قم میکشید، میدونم خسته میشی یا حالت بد میشه ها، میدونم حوصله نداری و دوست داری بگیری بخوابی ها، میدونم خیلی از تفریحا الان دلت لک زده بری سراغشون، راهی نداریم. آدم ها تو بعضی از زمان ها تو زندگیشون مجبورن به 4 برابر حالت نرمال از خودشون کار بکشن که بعدن بتونن تو بعضی از زمان های زندگیشون راحت تر بقیه زندگی کنن. تو این روزها رو داری سخت میگذرونی که در آینده روزهایی داشته باشی که با فراغ بال، با آرامش، با خیال راحت زندگی کنی، استراب و استرس و نگرانی نداشته باشی. من اصالتا یزدی هم، ما یزدی ها میگیم یک سال بخور نونو تره، 100 سال بخور نونو کره، البته قبل از قیمت جدید گندم بودش. چیزی که اهمیت داره تو این بازه زمانی اینه که تو اینو درک کنی. الان تو همون تایمی که با سختی بکشی، سختی نکشی، یه جای کار داره میلنگه، مثلا به من زنگ میزنی میگه آقا خیلی داره شرایط سخت میشه. خب طبیعیه دیگه، با سخت بشه دیگه، الان با سخت بشه دیگه، ولی 5 سال دیگه، 6 سال دیگه، اون موقعی که مطب تو زدی، اون موقعی که رفتی بیمارستان، اون موقعی که دفتر وکالت تو زدی، اون موقعی که شرکت مهندسی تو زدی، اون موقعی که زندگیت به یک نرم با حد نرمالی رسید، با آرامش زندگی کردی، میفهمی چرا این روزا از خودت بیشتر کار کشیدی. هیچ کم نمیشه. با نخوابیدن و نخوردن نمیمیری، خیالت راحت، ولی با فکر و خیال میمیری، با فکر و خیال خودکشی میکنی. بعضی از آدمها روزی 100 بار از درون خودشونو حلق آویز میکنن، با عظام وجدان، با قصه خوردن، با فکر کردن به تایم هایی که در گذشته از دست دادن. این راهو نرو، این راهو نرو. ببین خودم دارم میگم، میدونم سخته تا، میدونم خیلی موقع ها پسر و دخترش هم فرق نداره، تو تنهایت میشینی قصه میخوری، گریه میکنی، میدونم به زمین و زمان از جمله خود من فوش میدی، بد و بیرا میگی، اما تو الان تو این دوره مجبوری این مدلی بیتازی، بدوی و سختی بکشی که خیلی با آرامش زندگی کنی. دقیقا تو زمانی که بقیه کسایی که تو این دوره سختی نکشتن باید 10 برابر سختی بکشن. من همیشه اینو به بچه ها میگم، بچه ها این یه فرمول خیلی حیاتیه به نظر من، اینو باید یاد بگیریم. الان باید 10 برابر سختی بکشی که بعدن 1000 برابر حالمون خوب باشه. یه انتخاب دیگه هم داری، الان 10 برابر حالت خوب باشه ولی بعدن قراره 1000 برابر سختی بکشی. مثل پس انداز کردنه،
الان بهم فشار میاد، ولی هی پولامو جمع میکنم میریزم بانک، خیلی بهم فشار میاد ولی دارم سرمایه گذاری میکنم ریز ریز ریز، یهویی بعدن رشد میکنه میترکه. همون موقع رفیقم میاد میگه اسکل فاز چیه، الان باید حال کنی زندگی کنی، الان برو پولتو خرج. همون اون 5 سال دیگه 10 سال دیگه میاد پیشت میگه داری صد دستی بهم بدی؟ به خدا به همین سادگی ها، به خدا به همین سادگیه. ساده تو گفتن ها، میدونم داری سختی میکشی، میدونم الان له شدی، حالا خیلی اوضاع خرابه، همون داریم این دوره رو میگیم به امید اینکه این 10 برابر سختی الان 1000 برابر حال خوب بهمون بده چند سال دیگه. بهت با عمل دیگه که باشه ها، من سعی کردم اینجوری زندگی کنم، حرفت با عمل دیگه که باشه ها، بیشتر از اون چیزی که به خودت قول دادی انجام بده. دیگرانو ول کن، کاری بکن که خودت آرامش داشته باشی، اعصاب وجدان نداشته باشی. دیگرانو ول کن، دیگرانو ول کن، کار خودت باید درست باشه. نگاه کن، هر چی گفتم بیشتر انجام دادم، الان از وجدان ندارم، حالم خوبه، پوست از سرم کنده شد، اینجوری شد. میدونی چقدر هزینه کردیم، چقدر سختی کشیدیم اینجوری شد؟ و این نوش جونتون، الان خیالم راحته. من سختی کشیدم، الان 10 برابر حالم خوبه. اینو درک کن. حالا تو هم تو یک شرایطی هستی باید سختی بکشی، چند وقت دیگه 10 برابر حالت خوبه. تو تر وی آی پی قرار بود چند تا آزمون بگیریم؟ چند تا شد؟ 1000 تا قرار بود باشه، شد 1163 تا. تا امروز ها، این تا امروزه، هنوز 2 ماه دیگه داریم. من رکورد خودم رو خودم میزنم، کسی به 1/10 رکورد من نخواهد رسید، خیال جمع تا 10 سال آینده، ولی من رکورد خودم رو خودم دارم میزنم. پروفشنال چند تا آزمون بود؟ شد 888 تا، به عشق آقا علی کریمی. هر اسمارت چند تا آزمون داشت؟ هیچی، بچه اسمارت صفر بود. تو تعرفه اسمارت آزمونی وجود نداشت، چند تا شد؟ تره تی انتی آزمون چی بود؟ چند تا شد؟ هر کاری کردم برای اینه که این حس مثبت رو بگیری، هر کاری کردم برای اینکه این حس مثبت رو بگیری. بجوم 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 بجوم. من یه جوری رفتار کردم، تو بعد از کنکور برگردی بگی آقا دمشکم، هر کاری گفت انجام داد، دمشکم دمشکم. یه جوری رفتار کردم که هنوز کنکور سال بعد شروع نشده، وضعیت ثبت نام سیستم مشاورم اینه الان، خدا رو شکر که 90% به خاطر لطف شما هاست، همش معرفی شما هاست. اما تو هم یه جوری رفتار کن 5 سال دیگه 10 سال دیگه وقتی به همین گره به گذاشته نگاه میکنی میگه من صدامو گذاشتم، من جنگیدم، من این بودم، من تای خودمو گذاشتم، من از وجدان ندارم، موبایل وقتمو نگرفت، با رفیقام نرفتم بیرون، زیاد نخوابیدم. میدونم الان بعضیاتون چی میکشید. یکی از بچه‌ها با من داشت صحبت میکرد، اومده بود دفتر میگه آی ذوالفقاریه باورت میشه میانگین خوابم 4 ساعت؟ گفتم آره آره، چون من خودم همینم، دو تا موبایل میذارم که بیدار شم. بهم میگفت دو تا موبایل میذارم که بیدار شم. درستش همینه. الان ما بودیم که بعدم بتونیم بشینیم. تو زمانی که بقیه مجبورم بود ما میشینیم. الان کسی کاری نمیکنه ولی بعدم ما میشینیم برامون دست میزنن. بعدن حال میکنیم، افتخار میکنیم تو این جایگاهی. سخت ها، پوست از سرمون داره کنده میشه ها، مغزمون تاول زده ها، حال کنیم. باز ما الان شبیه اون بچه‌ای که تو کوچه جلوی در خونه‌شون داره فوتبال بازی میکنه وسط مرداد تو اون گرما زمین آسفالت پا برهنه، میدوی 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 خیس عرقه، به عشق اون لیوان آب تگریه که میدوی میره بالا میزنه، چه حالی میده، میشوره میبره. آینده تو قراره همون باشه، همون لیوان آب یخ آب تگریه که بشوره ببره هر چی سخت. تا الان که در خدمتتونم 20000 تا تست، تا الان 20000 تا، که ما جلسه‌ای که دیشب با بچه‌ها گذاشتیم واسه سال آینده رکورد خودمون رو می‌خوایم بزنیم. تا الان 20000 تا، تا الان ببین 20000 تا تست تو آزمونم بوده. حالا من سوالم اینه، اگه یه نفر فقط همون آزمونا رو بشینه تحلیل کنه، بررسی کنه یا حتی حفظ کنه، پزشکی دندون رو قبول نمیشه، زیر 500 نمیاره؟ کم لطفی نکن، کم لطفی نکن.
فقط با من همراه باش، هیچی ازت نمیخوام. یعنی حتی اگه تا الان بد بودی، از الان به بد بچسب به روند، با من بیا جلو. بچه هایی هم که جدید دارم وارد سیستم میشن، اگر تو TNT ثبت نام کنی، اسمارت که ما الان دیگه ثبت نام نکنی، اگه TNT ثبت نام بکنی قشنگ بپوشونمش. بچه اسمارت ناراحت نشی، چون اسمارت دیگه ثبت نام نداریم. اگر TNT ثبت نام کنی فقط کروکی کنکور داری. اگه پروفشنال بریم سی کروکی کنکور داری و این ماجراها، یعنی بانک آزمون 700 آزمون و اینا رو همه رو داری. اگه VIP ثبت نام کنی کروکی کنکور داری، کل پروفشنال رو داری، این خدماتم اضافه داری. بچه‌هایی که میخوان VIP پروفشنال یا TNT ثبت نام کنن با این شماره میتونن تماس بگیرن، و اگر میخوان میتونن با واحد پشتیبانی تو واتساپ به واحد پشتیبانی پیام بدن، واحد پشتیبانی قشنگ بهشون میگه داستان چیه و بعد چی کار بکنن. دمتون گرم که انقدر پر انرژی و باحالید. دمتون گرم. ما چون همینجوری خودمون انقدر حرف میزنیم تا کلاسمون میره دیگه نمیتونیم مهمون دعوت کنیم، مهمونامون رو پست میکنیم تو اینستاگرام که ببینید چی به چیه. برو پست آخر اینستای منو ببین. میخوام بترکونی، میخوام شبیه اون آدم بشی. منتظر کامنتای خفنت هم هستم. به تمام رفیقای کنکوریتون رو معرفی کن، بذار ببینن که تو این تایم میشه چه اتفاقی بیفته. و حسود نباش، این خیلی مهمه، این خیلی مهمه. خوب بخوا، خوب میخواد. خوب بخوا، اون خوب میخواد. خدا میگه تو هوای بنده همو داشته باش، من هوای تو رو دارم. خیلی داستان مهمیه. من همین الان دارم توی بچه‌ای که مطمئنم اینطور جزء رتبه ها نگاه میکنم، چقدر مرام دارم. خیلی از رتبه خوبامون با مرامن. به همه انرژی خوب بدید، عمود نباشید، قور نزنید. این مملکت اگه اینجوری شده به خاطر قوره، به خاطر حال بدمونه، به خاطر انرژی منفیمونه. یه دل حالمون خوب نیست، به همه انرژی مثبت بده، واسه همه خیر بخواد. خود خدا جدا هوا تو داره. این خیلی مهم شده، خود خدا هوا تو داره. خدا میگه تو هوای بندهای منو داشته باش، بقیه‌اش با من. و این بهترین اتفاق میشه، این بهترین اتفاق میشه برای تو. دمتون گرم، کارتون خیلی درسته. پست آخر اینستاگرام منتظر کامنت های خفنتون هستم. مراقب خودتون باشید. بچه‌هایی که جدید میخوان به جمعمون اضافه بشن تو واتساپ میتونن به این شماره پیام بدن 0936 755 0283. بهتون میگن قضیه چیه و باید چی کار بکنید. دمتون گرم، فعلا خلاص.